در پایان مانور بین المللی نظامی شیر در کمین در روز چهارشنبه در اردن جنگنده های F-16 آمریکایی قدرت نمایی کردند. به گفته کارشناسان این مانور حامل چندین پیام بود که مهمترین آنها متوجه حکومت سوریه می شود. همچنین یکی از نکته های مهم مربوط به این عملیات باقی ماندن سامانه دفاع موشکی آمریکایی پاتریوت در اردن است. این تمرین های نظامی در منطقه القویره در جنوب اردن انجام شد. دریادار ویلیام لچر فرمانده نیروهای آمریکایی گفت برای ما این تمرین‌ها راه بسیار خوبی برای حفظ امنیت منطقه است و به این دلیل ما به دنبال توسعه روابطمان با اردن، با همکارانمان در نیروی دریایی و در کل با ارتش اردن هستیم. سعی می‌کنیم نشان دهیم که می‌توانیم به خوبی با یکدیگر همکاری کنیم. در این مانور نظامی 19 کشور و بیش از 8000 نیرو شرکت کردند. با اینکه ایالات متحده آمریکا اعلام کرده که به دنبال درگیری مستقیم با سوریه نیست، اما این مانور نشان می‌دهد که گزینه دخالت نظامی در این کشور همچنان روی میز است.